يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ای پیامبر، درباره قیامت از تو میپرسند که کی واقع می شود. بگو مسلماً علم آن فقط نزد پروردگار من است و هیچ کس جز او نمیتواند آن را در وقت معینش آشکار سازد. این امر بر اهل آسمان ها و زمین دشوار است و جز به طور ناگهانی به سوی شما نمی آید. چنان از تو میپرسند که گویی تو از زمان وقوع آن خبر داری. بگو علم آن فقط نزد الله است ولی بیشتر مردم نمیدانند.